سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با سیاه‌دانه که یک دانه مقوی، پرخاصیت و ضد پروستات هست ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. تحقیقات جدیدی در مرکز سرطان شناسی اندرسون هاستون تگزاس در ایالات متحده انجام شد. این تحقیق بر روی سیاه‌دانه بود. سیاه‌دانه در لاتین به نام بلک سید هم شناخته میشه. گیاهی که در کشورهای مدیترانه، عربستان سعودی، آفریقا و بخش‌هایی از آسیا میروید. سیاه‌دانه حاوی بسیاری از مواد مغذی ضروری مانند پروتئین، کربوهیدرات، اسیدهای چرب، کلسیم، پتاسیم، روی، آهن، منیزیم، سلنیوم و ویتامین‌های B، A و C می باشد که برای بدن بسیار ضروری است. علاوه بر این مواد تیموکینون و نیکلون در ترکیب اون از موادی هستند که تاکنون شناسایی شده‌اند و مسئول اثرات درمانی ضد سرطانی هستند. همینطور اثرات درمانی سیاه‌دانه در بیماری‌های مختلف مورد توجه دانشمندان سراسر جهان قرار گرفته و مطالعات زیادی در این زمینه انجام شد. در این ویدیو سعی خواهیم کرد تنها برخی از این مطالعات رو با در نظر گرفتن گروه‌های مختلف بیماری سرطان و درمان آن که یکی از مهمترین مشکلات بهداشتی در جهان است رو توضیح بدیم. در مقاله‌ای که در یکی از معتبرترین مجلات جوامع پزشکی علمی منتشر شد، مشخص شد ماده‌ای به نام تیموکینون که از سیاه‌دانه به دست می‌آید از تکثیر سلول‌های تومور، گسترش به بافت‌های اطراف متاستاز و سایر اندام‌ها جلوگیری می‌کند. محققان با دادن سلول‌های سرطانی پروستات انسانی به موش‌های آزمایشگاهی در این مطالعه تلاش کردند تا با استفاده از ماده تیموکینون در سیاه‌دانه مکانیسم اون رو بررسی کنند و در پایان آزمایش مشخص شد که این سلول‌های سرطانی توسط تیموکینون درمان شدند و تکثیر و گسترش سلول‌های سرطانی رو هم متوقف کردند. محققان مکانیسم‌های این اثرات رو ثبت کردند و علاوه بر این هیچ گونه عوارض جانبی در مطالعه ثبت نشد. همینطور در مطالعه دیگری که شامل آزمایش‌های آزمایشگاهی و حیوانی بر روی سرطان پروستات بود، تاثیر مواد تیموکینون و دی تیموکینون به دست اومد که نشان داد سیاه‌دانه بر روی سلول‌های سرطانی مقاوم به شیمی درمانی‌های استاندارد مانند دوکسوربوسین و اوتوپوزید مورد بررسی قرار گرفتند و به این نتیجه رسیدند که این مواد مؤثرتر از شیمی درمانی می باشد. همینطور در سال 2009 در مجله علمی کانسر ریسرچ مقاله منتشر شد و اثرات تیموکینون به دست آمده از عصاره سیاه‌دانه رو بر سرطان پانکراس بررسی کردند. در این تحقیقات نشان داده شد که از این مواد از تشکیل سلول‌های رشد تومور جلوگیری می‌کند. علاوه بر این محققان نشان دادند که تیموکینون به طور قابل توجهی اثرات داروهای شیمی درمانی به نام جیمسیتابین و اگزالیپلاتین مورد استفاده قرار گرفت و در درمان سرطان پانکراس رو افزایش داد. همینطور در مدل‌های تومور روده بزرگ ایجاد شده با آزوکسیمتان در حیوانات آزمایشگاهی، موش‌های آزمایشگاهی به مدت 5 هفته با سیاه‌دانه، ویتامین‌ها و داروهای مختلف تغذیه شدند و در پایان این مدت روده بزرگ همه حیوانات مورد بررسی قرار گرفت و کاهش تومورها مشاهده شد. همینطور در مطالعه‌ای که در مرکز سرطان اندرسون بررسی مکانیسم اثر تیموکینون به دست اومد، مشخص شد که تیموکینون توسط عوامل سرطانزای التهابی و عفونی مختلف تحریک می شود. در توسعه سرطان مشخص شد خاصیت ضد آپوستوز پولیفراتیو بر تشکیل سرطان تأثیر می‌گذارد. همینطور اثرات مواد ماتریکس متاپروتیناز و فاکتور رشد آنتولیال عروقی توسط تیموکینون در سلول از بین می‌رود و در نتیجه محققان بیان کردند که تیموکینون میتونه یک روش درمانی مؤثر به ویژه در سرطان خون و سایر انواع سرطان هم باشه. همچنین در مطالعه‌ای به بررسی جایگاه سیاه‌دانه و عسل در درمان سرطان پرداخته شد.
ماده سرطانزا به نام متیل نیترو به موش‌های آزمایشگاهی برای ایجاد سرطان تزریق شد و گروه اول با دانه سیاه و گروه دوم با دانه سیاه و عسل درمان شدند. همینطور گروه سوم با رژیم غذایی معمولی که بدون سیاه دانه و عسل بود که به مدت 6 ماه تغذیه شدند. در پایان ماه ششم حیوانات مورد بررسی پاتولوژیک قرار گرفتند و مشاهده شد که ضایعات التهابی در ریه و پوست، سرطان در روده بزرگ افزایش یافته و مواد سمی در خون این موشها در گروه 3 مشاهده شد. در واقع این گروه از عسل یا سیاهدانه تغذیه نشده بودند. از طرف دیگر مشاهده شد که در گروهی که فقط با سیاهدانه تغذیه شده بودند 50% ضایعات سرطانی کمتر بود و در گروهی که سیاهدانه و عسل مصرف کرده بودند تقریباً ضایعات سرطانی دیده نشد. علاوه بر این مشاهده شد که سطوح مواد سمی در خون در گروه‌های اول و دوم به شدت کاهش یافته بود و در نتیجه محققان تأکید کردند سیاهدانه و به خصوص مصرف آن با عسل در پیشگیری از بروز التهاب و ایجاد سرطان بسیار مؤثره. همینطور باید گفت که استفاده از سیاهدانه به علت وجود ترکیب فعال و مفید تیموکینون که به روش‌های مختلف خوراکی و تزریقی به مدل‌های حیوانی و آزمایشگاهی منتقل شد، محققان دریافتند که هیچ اثر سمی در کبد، قلب، کلیه و ریه‌های این حیوانات ثبت نشد و هیچ اثر سمی از این مواد در بدن تأثیر نخواهد گذاشت. علاوه بر این نشان داده شد که تیموکینون تأثیر سمی نداشته و حتی وقتی به میزان کافی در خون برسد بی خطر بوده، موجب بیماری نمی شود. اهمیت سیاهدانه در درمان سرطان با داده‌های اولیه به دست آمده در نتیجه مطالعات علمی مشخص شده و مهمتر از اون داده‌های علمی مبنی بر اینکه سیاهدانه از تشکیل سرطان نیز جلوگیری می‌کنند در مطالعات به ثبت رسیده. همینطور اسیدهای چرب ضروری فراوان موجود در سیاهدانه آن را به نوعی مواد غذایی ضد سرطان تبدیل کرده که در حفظ سلامت پوست و مو هم مفیده. سیاهدانه آهن و پتاسیم فراوانی داره و علاوه بر تقویت سیستم ایمنی بدن باعث رفع مسمومیت خونی و یبوست هم میشه. برای مصرف سیاهدانه میتونید یک استکان سیاهدانه رو در 1 لیتر آب بجوشانید و با عسل شیرین کنید و به مدت 1 هفته صبح ناشتا آن رو میل کنید. همچنین میتونید 1 قاشق چایخوری سیاهدانه یا سیاب شده رو با نصف لیوان روغن زیتون مخلوط کرده و به صورت زماد یعنی مانند پماد روی 1 تکه پارچه تمیز در آن قسمت از کلیه که احساس درد میکنید بگذارید. این عمل رو روزانه 1 بار و به مدت 5 روز ادامه دهید. هر روز مقدار جعفری رو در 1 لیوان آب به جوش بجوشونید و 7 قطره روغن سیاهدانه رو به اون افزوده و صبح و ناشتا 1 فنجان میل کنید. این کار رو به مدت 5 روز ادامه دهید. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید و اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت های خودتون رو در پایین این ویدیو بنویسید و همچنین فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.